دیانا درژوا هستم. با خانواده‌ام یعنی شوهرم و 2 فرزندمون که دیگه بزرگ شدن تو شهر ریچموند هیل تو استان آنتاریوی کانادا زندگی میکنم. تو دفتر محفل ملی بهائیای کانادا به عنوان مسئول مکاتبات فعالیت دارم. 14 ساله که به کانادا اومدم و قبلش هم در اروپای شرقی زندگی میکردم. تک فرزندم. I was born in the Soviet Union. سال 1965 در اتحاد جماهیر شوروی به دنیا آمدم. پدر و مادرم هر دو روسن، اما به جمهوری مستقل و خودمختار مولداوی مهاجرت کردند و منم همونجا به دنیا آمدم. عاشق اونجام با هوای معتدلش و میوه‌های لذیذ و تابستونای طولانیش. It's a lot of fruits and they're very sweet, long summer. به مدرسه موسیقی می رفتم و پیانو می زدم. درس موسیقی کلاسیک رو خوندم. تابستونو برای دیدن پدر بزرگ و مادر بزرگم به روستایی توی روسیه می رفتیم. اون روزا برام شیرین ترین روزای زندگی بود. یه طویله داشتن با لونه‌ای برای مرغ و خروس‌ها. من هر روز میرفتم تخم مرغ‌ها رو جمع می‌کردم و یه مزرعه سبزیجات هم داشتیم که اواخر تابستون میرفتیم توت فرنگی و خیار می‌چیدیم. My mom was economist by profession, but she had a wonderful voice and she was مادرم اقتصاددان بود و صدای خیلی خوبی داشت. چهره زیبایی هم داشت. شبیه اسپانیایی تبارا بود. برعکس روس‌ها پوست برنزه‌ای داشت. پدرم مهندس فلزات بود و خیلی اطلاعات در زمینه فلزات به کار رفته در هواپیماها داشت. metals that they use in the aircrafting. They consider that it will be fine and quite fancy that they would let me go to musical school. اونا حس کرده بودن رفتن من به مدرسه موسیقی خیلی با پرستیژه و منم 11 سال مدرسه موسیقی رفتم و پیانو زدم. مدرسه سختی بود. And it was quite hard because music school had 2 parts. The usual school with usual subjects, math and language and literature. هم همه درس‌های عمومی مثل ریاضی، علوم و ادبیات رو داشتیم و هم درس‌های تخصصی موسیقی. هفته‌ای 2 بار درس موسیقی داشتم و معلمم قطعات سختی رو یادم میداد و من روشون تمرین می‌کردم و بعد از 3-4 ماه آزمون نهایی بود که باید روی سن برای حضار 40 دقیقه موسیقی از انواع مختلف رو اجرا می‌کردیم. من دوست داشتم ژورنالیست باشم یا یه هنرمند. به خیلی کارهای دیگه هم علاقه‌مند بودم، ولی تنها راهی که میشد بعد از فارغ التحصیلی از مدرسه موسیقی رفت کنسرواتوار بود. بعد از اتمام درسم در کنسرواتوار توی استودیوی تلویزیون وابسته به اتحاد جماهیر شوروی شروع به کار کردم. 3 سال بعدش فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی اتفاق افتاد و این مرکز هم تعطیل شد. یعنی تبدیل شد به یه تلویزیون مربوط به جمهوری مولداوی که فقط افرادی که به زبون خودشون حرف می‌زدن رو انتخاب می‌کردن و من که زبون اصلیم روسی بود رو استخدام نکردم. I started to work different. The collapse of the Soviet Union was everywhere, shown in all kind of اثرات فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی همه جا خودش رو نشون میداد. تو همه مؤسسه ها، دانشگاه ها، همه جا. و برای من موزیسین پیدا کردن کار خیلی مشکل شد.
بالاخره توی یه انتشاراتی خصوصی که خودشم درآمد زیادی نداشت کاری پیدا کردم. تقریباً رایگان کار میکردم. بیشتر به خاطر عشقی که به فرهنگ و ادبیات داشتم اونجا کار میکردم. For the love of the books, they existed. They couldn't pay anything. And I thought I need to look in the Bible and see if there is اون وقت بود که تصمیم گرفتم انجیل رو بخونم تا ببینم مطالب بدی که رژیم کمونیستی قبل درباره این دین میگفت صحت داره یا نه. به شکل غیرمنتظره این مطالبش برام جالب بود و مفاهیمی که در داستان‌ها میخوندم رو درک میکردم. تازه میفهمیدم که چرا هنرمندای قرن‌های گذشته از اون کتاب مقدس الهام میگرفتن. رژیم سابق وجود خدا رو انکار میکرد و خب ما همگی به وجود خدا اعتقاد نداشتیم. اما همیشه این سوال برام مطرح بود که چطور مردم بقیه دنیا به وجود خدا باور دارن و اونو مهم میدونن. So we all were atheists. But the question was why the rest of the world considered it very important. My father, apart from being engineer, پدرم با وجود اینکه مهندس بود علاقه زیادی به هنر داشت. نقاشی می‌کشید. and he drew paintings. For example, مثل این نقاشی و این یکی که کارای اونه. The Soviet Union collapsed. بعد از فروپاشی شوروی من که 26 سالم بود با دوستم تصمیم گرفتیم بریم روسیه و غسل تعمید بگیریم و مسیحی بشیم. چون به نظرمون اومد که درست نیست که توی این مدت خدا رو قبول نداشتیم و فکر کردیم که از این به بعد باید عضو یه دین باشیم. انتظار داشتم با کشیش گفتگویی درباره ایمان به خدا و دستورات الهی داشته باشم، ولی اینطور نبود. خیلی سریع غسل تعمید انجام شد و مراسم تموم شد. به خاطر همین تصمیم گرفتم که خدا رو همیشه تو قلب خودم نگه دارم و دیگه به کلیسا نرفتم. And one day I heard a very interesting program on BBC broadcasting. So they broadcast. ما تو خونمون تلویزیون نداشتیم و خیلی علاقه داشتم که به ایستگاه‌های مختلف رادیویی گوش کنم. یه بار اواخر یه برنامه رو از رادیو BBC که به زبان روسی پخش می‌شد شنیدم. So one program I switched on was soon to end and از یه دینی صحبت می‌کرد که از کشیش و روحانی توش خبری نبود و خیلی در موردش مثبت صحبت می‌شد، ولی اسمی از این دین آورده نشد و برنامه تموم شد. اون زمان کامپیوتر نبود، فقط کتاب بود. ولی چجوری میتونستم در مورد ادیان جدید توشون مطلبی پیدا کنم؟ We had some old books, but where I can find a book about new religions? One day I got a promotion for the new job. یه روز کار جدید گرفتم. من جواز درآوردن الگو برای لباس خانوما رو داشتم و درست زمانی که اولین سفارش رو گرفتم تو مسیر برگشتنم به خونه یه تصادف کردم و پای سمت راستم از 3 ناحیه دچار شکستگی شد. I got into the accident and as a result of it, I had a fracture on my leg right now. ظرف یه روز همه زندگیم عوض شد. من که اون روز بسیار خوشحال و مثبت بودم، یهو تبدیل شدم به یه آدم کاملا منفی. چون هیچ کسی حاضر نبود به من بگه که آیا دوباره پام خوب میشه یا نه، دوباره میتونم راه برم یا نه. تو مدتی که پام توی گچ بود خیلی میخوابیدم. یه روز یه خوابی دیدم که خیلی روشن و جالب بود. It was as I were in a concert hall and do you remember I went to the خوب نمیتونستم درکش کنم. خواب دیدم که به یه تالار بزرگ موسیقی رفتم، مثل همون تالاری که بچگی میرفتم. And here it was a similar situation in my dream but و داشتم به یه اجرا گوش میدادم. دقیقاً نمیفهمیدم چه اتفاقی داره میفته. I did remember this dream very well. It was a big room, like a concert hall with a stage and فکر کنم 8-9 نفر رفتن روی صحنه و به زبان‌های مختلفی برنامه اجرا کردن.
اجرای چیزی بود که نه موسیقی بود نه شعر و ترانه، ولی به زیبایی موسیقی بود. نمیدونم چی بود ولی خیلی برام جالب بود. But it was as beautiful as music. So I was fascinated. I just woke up and decided. وقتی بیدار شدم به خاطر حس خوبی که داشتم دلم میخواست این خوابو از یاد نبرم. Bright and so colorful and interesting and positive. When I was in the cast, half of my acquaintances and friends. تو اون روزایی که پام تو گچ بود و نمیتونستم جایی برم، نصف دوستام رو از دست دادم. چون اون موقع مطمئن نبودیم که پای من خوب میشه یا نه و آیا میتونم دوباره راه برم یا نه. همه هم دوست داشتن با یه آدم موفق دوست باشن، نه یه آدم ناتوان. And that time nobody was able to say if I would walk again or I will be disabled. So half of the friends just fell off. و این چشم من رو به این نکته باز کرد که چجور میتونه یه مشکل فیزیکی باعث بشه اطرافیانت رو بهتر بشناسی و دوستای غیر واقعیت رو از دست بدی. بنابراین فهمیدم که دوستای واقعی کسایی نیستن که فقط زمان موفقیت همراهتن و دوست واقعی رو توی سختی میشه شناخت. Maybe the friends it's not those that are only when you are successful, but they should be with you when you are in trouble. And one day, my friend Galina, who was a musician as well, یه روز با دوستم گالینا که اونم موزیسینه تصمیم گرفتیم بریم یه دور بزنیم. And she suggested to go into one house. تو مسیر دوستم پیشنهاد داد که بریم خونه یکی از دوستاش که هر هفته تو خونش مهمونی بود و افراد جالبی رو دعوت می‌کرد. موزیسین، هنرپیشه، شاعرا. و اواخر مهمونی رسیدیم. دیگه فقط 3-4 نفری باقی مونده بودن و داشتن درباره اهمیت تعلیم و تربیت کودکان صحبت می‌کردن. اون موقع من بچه‌ای نداشتم و این گفتگو برام خیلی جذاب نبود. And for me it was not relevant because I didn't have children. But still they said something. ولی یه چیز توجهمو جلب کرد و اون چیزی بود که درباره روند تعلیم و تربیت صحبت می‌کردن. آخرش یه کتاب به دوستم دادن به اسم بهاءالله و عصر جدید از دکتر اسلمند. The book was Baha'u'llah and the New Era by Dr. Aslimand. When we went out of that house, she handed me this وقتی از خونه اومدیم بیرون دوستم گفت من نمیخوام حتی این کتاب رو باز کنم چون من مسیر روحانی خودم رو پیدا کردم. کتاب رو به من داد. گفت ولی تو باید اینو بخونی و راه خودتو پیدا کنی. من کتاب رو بردم خونه و قبل از خواب همینطوری وسط کتاب رو باز کردم و شروع به خوندن کردم. خیلی جالب بود. یکی از مطالبی که توش بود درباره هماهنگی بین علم و دین بود. یکی دیگه درباره برابری حق زن و مرد بود. و همینطور متوجه شدم که این دین کشیش و روحانی نداره. یادم اومد که شاید این همون دینیه که من راجع بهش شنیده بودم. روز بعد به خانم و آقای صاحب خونه‌ای که مهمونی توش بود زنگ زدم و گفتم اگه میشه با هم ملاقاتی داشته باشیم و حرف بزنیم. اونا به هم یه آدرس دادن که من برم اونجا. و من رو برای 3 روز بعد به کنفرانس بین المللی جوانان دعوت کردن و گفتن عنوان این کنفرانس هست جوان تواند که عالمی را به حرکت درآورد. این خیلی برای من جالب بود که جوونا میتونن دنیا رو تغییر بدن. این اولین باری بود که میشنیدم که جوون میتونه چیزی رو عوض کنه، چه برسه به دنیا. تو اتحاد جماهیر شوروی جوونا اجازه انجام هیچ کاری رو نداشتن. فقط مسن‌ترها و اونایی که تجربه داشتن میتونستن در توسعه اجتماعی فعالیتی داشته باشن.
It was in the middle of the summer. They sat at the very long narrow table. About 30 people. اواسط تابستون بود. دوره یه میز باریک حدود 30 نفر نشسته بودند و این آقا من رو به جمع معرفی کرد. برخورد اون افراد با منی که هیچ وقت ندیده بودمشون طوری بود که انگار ما سالهاست با هم دوستای قدیمی و صمیمی هستیم. این برای من خیلی جالب بود. رفتارشون برای من متحیر کننده بود. چقدر رفتارشون نسبت به منی که غریبه بودم و نسبت به همدیگه شرافتمندانه و اصیل بود. پرسیدم من چجوری میتونم مثل شما باشم؟ چجوری میتونم بهایی بشم؟ اونا گفتن فقط کافیه همینجا بگی که بهایی هستی. منم گفتم که بهایی هستم و همه خوشحال شدن و فریاد شادی سر دادن و جشن گرفتیم. Went on screaming and just laughing and everything. So روز بعدش نشستیم تو اتوبوس. 60 نفر بودیم و با 4 تا اتوبوس به سنت پترزبورگ رفتیم، یعنی محل برگزاری کنفرانس جوونا. It was a big room for the meetings on the first floor. And they were all called to go to the opening ceremony. و وقتی رسیدیم دعوتمون کردن به یه سالن بزرگ برای افتتاحیه و من با دوستای جدیدم نشستیم تو اون سالن. بعد از شروع برنامه با کمال ناباوری دیدم یه گروه 7-8 نفره رفتن روی صحنه و دقیقاً مثل خوابی که دیده بودم شروع کردن به اجرای برنامه. یعنی اون خوابی که دیده بودم اینجا داشت به صورت زنده انجام میشد. هر کس به زبان خودش دعا و مناجاتی رو میخوند. بسیار زیبا بود. دقیقاً مثل همون خوابم. نه موزیک بود نه شعر. فهمیدم این تکرار همون خوابه. And it was not any performance that I saw before, but I recognized that was a dream that was sent to me several years ago. و از اون به بعد همه زندگیم و همه دور و برم همه بهایی بودن. حدوداً 6 ماه بود که بهایی شده بودم. یکی از دوستان پیشنهاد کرد که توی مؤسسه بهایی شروع به کار کنم. تو اوکراین اون زمان مرکزی بود که اداره امور بهاییان 6 کشور رو به عهده داشت و من رفتم اونجا و به عنوان منشی مشغول کار شدم. And I started to work as the secretary aide in the national office. So one day the young man walked into the یه روز یه پسر جوان اومد تو دفتر و درخواست کرد که اسمش به عنوان بهایی ثبت بشه. بعد از اون زیاد می‌دیدمش تو برنامه‌های مختلف بهایی شرکت می‌کرد. بعد از چند ماه بهم پیشنهاد ازدواج داد. من بهش گفتم ما باید بیشتر با هم حرف بزنیم. من یه چیزایی درباره خودم باید بهت بگم که شاید خوشایند نباشه. مثلا من گاهی وقتا اخلاق تندی دارم. ضمناً سن منم از تو بیشتره. من 3 سال ازت بزرگترم. و این چیزا رو باهاش در میون گذاشتم. اون گفت مسئله ای نیست. فرقی نمیکنه. هیچکی تو دنیا کامل نیست. Well, so we are not perfect. اگه من تو این مؤسسه شروع به کار نکرده بودم هیچ وقت با همسرم آشنا نمی شدم و خانواده‌ای تشکیل نمی دادم. با آدمی که درک میکنه هیچ کس تو دنیا کامل نیست. گذشته‌ات مهم نیست. مهم اینه که دنبالش باشی. مثل نسیم خودش میپزه.